دستگندی با قدمتی چند هزار ساله، از معبد مهرپرستی تا گوردخمه‌های دوره اشکانی و پناهگاهی در دوره اسلامی. اینجا شهر سامن، 17 کیلومتری جنوب غربی شهرستان ملایر در استان همدان. خیلی خوش آمدید به مجموعه دستگند زیرزمینی سامن، مجموعه و سایت زیرزمینی منحصر به فردی که مشابهش رو حداقل در کشور خودمون نداریم واقعا. ورودی که الان آمدیم و پله‌ای که در واقع پشت سر گذاشتید مسیری هست که خودمون ایجاد کردیم برای حالا بازیکن از دیگه تشریف میارن. در واقع قسمتی هست که نوسازه و ما از اینجا با یک دوراهی مواجه میشیم. قسمت سمت راست رو هنوز کار نکردن و قسمتی هست که دیگه مالکیت با ما نیست فعلا و ادامه ندیم کار رو. اما بازدید از مجموعه از این سمت و سو آغاز میشه با 2 تا پله که یکم ارتفاعشون زیاد هست نسبت به هم دیگه. این رعایت کنه با من وارد مجموعه بشیم. قبل از همه اینها بگم که اصلا معماری دستگند یعنی در واقع یک نوع معماری هست که برای ایجاد فضاهاش از هیچ مسئله استفاده نشده. سال 84 مجموعه اون کشف شد توسط شرکت مخابرات. این رو هم خدمتتون میگم قبل از 84 خود اهالی و بومی ها از وجود اینجا مطلع بودن. نمیدونستن یه مجموعه با این قدمت، با این عظمت و با این گستردگی در حد اینکه یه زاغ از زیر خونه هاشون، چون حالا میبینیم مسیر رو ما تا کف خیلی فاصله نداریم، خیلی راحت میتونستن به واسطه یک اندازه حالا 2-3 متر برسن به قسمت‌های از مجموعه و خب قبل از ما این رو بهش رسیده بودن. سال 86 کاوش‌های ما رسما شروع شد، طی 6 فصل کاوش تا سال 96 که 60 فصل جمع و شناسایی کردیم. سال 87 اثر اون ثبت ملی شده و 1401 هم مجموعه با حضور مهندس درغامی ابتدا شد و ما بازدید اون رو در سال 401 داشتیم. ببینید از ابتدای ورودمون ما یک سری سکوها رو داریم. یه جایی سکوها فقط یک طرف فضا هستن، یک سری اتاقا رو داریم که طرفین هستن. اینکه دقیقاً از این سکوش استفاده می‌شده برای خود ما هم هنوز سواله، اما احتمالاً ظرف و ظروف هدایا یا نزولاتشون رو توی این در واقع روی این سکوها قرار میدادن و توی حالا فضاهای پایانی احتمالاً روی سکوها تدفین‌هایی رو هم قرار میدادن. یه سری حفره هم شما می‌بینید روی سکوها که منظم و نامنظم ایجاد شده، کار ما نیست، اینها از ابتدا وجود داشتن. ما از این حفره‌ها یک سری اشیا، گوی‌ها، آویزها و وزنه‌ها رو در واقع به دست آوردیم و شناسایی کردیم، روشون رسوب کامل گرفته بود. و اما کاربری هایی که برای این مجموعه زیبا تعریف شده و طبق گفته باستانشناسان میتونیم بهش استناد بکنیم، 3 کاربری هست توی 3 دوره مختلف تاریخی. کاربری اولیه مجموعه طبق گفته باستانشناسانی که اینجا کار کردن، آکاردیوش از لهستان، استاد آذرنوش، استاد فروزانفر، برمیگرده به قبل از اشکانیان. طبق شواهد و گفته‌های باستانشناسان مجموعه ما قبل از اشکانیان کاربری آیینی عبادی داشته و باز هم طبق گفته باستانشناسان از مجموعه‌مون استفاده می‌شده برای انجام در واقع امور آیینی که آیین مهرپرستی یا میترائیسم بوده، یک آیین ایرانی و اصیل و قدمتی بیش از 6000 سال که از کشور خودمون زاده شد، متولد شد. این آیین کشیده شد به اروپا و توی اروپا در واقع این آیین شکوفا شد، اوج گرفت، بال و پر دادن بهش. سر تا سر اروپا، افریقا، حتی هندوستان هم یک زمانی مهرپرست بودن تا اینکه مسیحیت ظهور کرد و این آیین دچار زوال شد. اما بدون هیچ شک و شبهه همین آیین زیبا خودش شد بیس ادیان بعد از خودش، از جمله زرتشت، بودا، اسلام و به خصوص مسیحیت. این آیین یکتاپرستی بود که در واقع عزت مهر یا میترا رو ستایش می‌کردن مهرپرستان. آیینی با 7 مرحله سیر و سلوک عارفانه که و این آیین میگم یکی از اصیل‌ترین ادیان ما آریایی هاست که قدمتی ویژه و خاص داره و میتونیم خیلی از شواهد و آثار زیبای این آیین رو در شهر روم ایتالیا ببینیم که این آیین درسته از ایران متولد شد ولی
مرکز شهر روم ایتالیا شد. الان بیشتر از 680 معبد از معابدشون توی این شهر موجوده و مهکده ها به شکل زیبایی با معماری خاصی اونها هستن هنوز و قابل مشاهده. فضای بعدی که مشاهده میکنید، ببینید ما سکوها رو اینجا طرفین میتونیم ببینیم که خب تا انتها با ما هستن. حالا توی بعضی از فضاها یک طرف، توی بعضی از فضاها دو طرف هستن و کاربریشون هم گفتم هنوز مطمئن نیستیم، اما احتمالاً ظرف و ظروف هدایا نزولات رو این قسمت ها قرار میدادن. ما یک فضایی داریم که یک کریدوری به شکل راهپله ایجاد شده که معماری و شیوه ساختش همینی است که مشاهده میکنید. ما صرفاً اون رسوب، اضافات و چیزایی که در واقع زیادی بوده رو تخلیه کردیم تا رسیدیم به بستر سنگی مجموعه و دیگه کار رو ادامه ندادیم. بستر مجموعه دستگند سامن تماما از سنگ گرانیت هست، گرانیت گلپنبه‌ای، سنگی بسیار سخت و محکم که خب ترکیبی از فلزپات، کوارتز و میکا. کندن همین سنگ اون هم با یک در واقع وسعت خیلی زیاد و با این معماری یک شاهکار به حساب میاد. ما رسوب و اضافات رو تخلیه کردیم تا رسیدیم به همین سنگی که بستر، دیواره ها و کف رو تماما فرا گرفته. فضای بعدی که میرسیم، ما یک قناتی داریم، قناتی که قدمتی چند هزار ساله داره، اما متاسفانه الان نه قابل شرب نه قابل استفاده است. احتیاج داره که لایرویی بشه، تمیز بشه و ما داریم این کار رو انجام میدیم و در صدد این هستیم که در واقع پاکسازی قناتمون صورت بگیره. با من همراه بشید برسیم به این قسمت. دریچه‌ای که بالای قنات مشاهده می‌کنید یکی از دریچه‌های اصلی مجموعه هست، یعنی برای ورود و خروج ازش استفاده می‌کردن. خب ما از وجود اینا مطلع نبودیم تا زمانی که مجموعه خب افتاد بیرون و کاوشش انجام شد و ورودی خروجی‌های اصلی مجموعه مشخص شد. این ورودی خروجی دقیقاً جلوی مجموعه‌مون قرار داره و خب توی کاوش هامون بیرون افتاد. بریم فضای بعدی که من ادامه توضیحات اونجا خدمتتون ارائه بدم. این اتاق، این فضایی که از بزرگترین فضاهای مجموعه هست که بهش هال یا سالن گفته میشه. میتونید قشنگ به وضوح ببینید که خب خیلی بزرگتر از بقیه فضاهاست. سکو رو هم باز میبینید که تا انتها گفتم با ما همراه هستن. کاربری دوم مجموعه ما در دوره اشکانیان شکل میگیره که از مجموعه به عنوان گوردخمه استفاده میشده. یک دوره طولانی مدت 400 ساله تا اوایل اسلام صرفاً برای تدفین اجساد از فضاها استفاده می شده، اما اون هم به شیوه خاصی. تدفین ها به صورت روباز انجام می شده، برجا و ایستاده، چرا که اعتقادشون بر این بوده که اجساد آلوده هستن، نجس هستن و نبایستی با عناصر چهارگانه مقدس در ارتباط باشن: آب، باد، خاک و آتش. به همین خاطر اجساد رو کف فضاها و گاهن روی سکوها قرار میدادن، اجازه میدادن که تجزیه بشه، گوشت و پوست اینها از بین بره. اسکلت هایی که میماند رو گوشه‌ای از اتاق انتقال میدادن و تدفین بعدی همین پروسه انجام میشده. یک دوره طولانی مدت که بیشترین استفاده از مجموعه ما در این دوران شکل گرفته. دقیقاً شبیه تدفینایی که در دخمه‌های یزد صورت می‌گرفته، اما خب اونجا روی دخمه‌ها یا هم برج خاموشان که اجساد روی ارتفاعات و بلندی‌ها قرار می‌دادن، اجازه می‌دادن که طعمه لاشخورها و کرکس‌ها بشه و اسکلت بمانه و اسکلت رو داخل حفره‌ای به اسم استودان می‌ریختند و این اسکلت پود می‌شد و نهایتاً برمیگشته به چرخه طبیعت که همون اعتقاد پشت اون تدفین ها قرار داشته. اون خب بالاست، بهش میگن دخمه، و این تصویری که اینجا زیر انجام میشه بهش میگن گوردخمه. و از این دوره‌ای که از مجموعه به عنوان گوردخمه استفاده می‌شده ما 60 فقره اسکلت شناسایی کردیم که خب 26 خانم، 16 آقا، 14 کودک، یک نوزاد، 3 مورد هم قابل شناسایی نبودن. سن متفاوت، علل مرگ هم متفاوت، میانگین سنشون هم خیلی جالب بود. ما نوزاد داشتیم 60 ساله، 65 ساله، 75 ساله هم توی اجسادمون موجود بودن. با ما هم همراه بشیم بریم فضای جالب‌تر مجموعه. مواظب سرتون هم باشید. به اعتقاد خود من مجموعه از در واقع این پله ها به بعد یه حالت متفاوت تری پیدا میکنه نسبت به بقیه قسمت ها که دیدیم. معماریش کمی متفاوت هست، اتاقها تو در تو با چندین ورودی خروجی که
خب این زیبایی فضاها و مجموعه رو چند برابر میکنه. همه با چندین ورودی خروجی به هم دیگه متصل هستن. الان تو این فضایی که هستیم ما یه قسمت ها رو مجبور شدیم به خاطر تخریب هایی که بوده مرمت بکنیم و خب سنگ ها رو میبینید که نوعش متفاوت هست تا اینجا که دیگه کار تمام شده و بستر اصلی مجموعه رو میتونید اینجا ببینید. دریچه‌ای که اینجا وجود داره هم باز از ورودی خروجی های اصلی مجموعه است که استفاده میشه برای ورود و خروج. یک ورودی خروجی مخروطی شکل بسیار زیبا که بعد از کاوش‌ها و طی کاوش‌ها این شناسایی شد. فضایی که مشاهده میکنید یک کریدور کوتاهی هست که میرسه به یک قسمت چاهک مانند که اون قسمت رو شما باید بنشینید و نشسته مسیری رو ادامه بدید تا برسید به یک فضایی که الان داخلش هستیم، فضای اینچنینی و دقیقاً زیر خیابون جلوی مجموعه است. ما تا وسطای خیابون کار رو ادامه دادیم ولی چون نمیشه به خاطر مسائل ایمنی و بحث اینکه خیابان هست و تردد داره کار رو ادامه بدیم، همونجا رها کردیم تا اینکه این خیابان یا بسته بشه یا مقاوم سازیش انجام بشه و بتونیم مسیر رو ما ادامه بدیم. بعد از این دوره در واقع 400 ساله میرسیم به دوره اسلامی که از مجموعه به عنوان پناهگاه استفاده میشده و این کاربری پناهگاهی تا اواخر قاجار هم ادامه داشته. شواهدی داله برای که اینجا سکونت دائم هم بوده ما نداریم. فعلا اسکان دائم در مجموعه وجود نداشته، میماندن شاید یک روز، 2 روز، 1 هفته، اما اینکه بخواد دائم اینجا زندگی یا جریان داشته باشه فعلا نداریم. با توجه به هکتاری که از مجموعه فعلا باز شده، از این مجموعه 5 هکتاری ما فعلا تونستیم 1/3 رو باز بکنیم. یعنی توی اون 2/3 که باقی مانده امکانش هست که با یافته‌های انسانی جدیدتر و یافته‌های فرهنگی جدیدتر روبرو بشیم و خب هنوز نمیدونیم واقعا تو اون قسمت‌ها چه خبر هست. این دیگه موکول شده به ادامه کاوش‌ها و فصول آینده کاوشمون. از اینجا مسیر ما 2 طرفه میشه که یک طرف به این اتاق‌های تو در تو راه داره و مسیری که ما رو میرسونه به جایی که مجموعه ازش پیدا شد و افتاد بیرون. این راهروی خیلی زیبا که مشاهده میکنید راهرویی هست که دقیقاً عرض خیابان رو طی میکنه و میرسیم به جایی که مجموعه ما ازش پیدا شد و همون بعد به ورود ما 3 اتاق و 3 فضا شناسایی کردیم. اگر تمایل بریم راه رو با من همراه چید. این راهرویی که الان میبینید فقط 30-40 سانت بالاش خالی بود، تماما تا کف رسوب بود و ما مجبور شدیم که این رسوبات رو تخلیه بکنیم تا اینکه برسیم به بیس کار و معماری مجموعه. خب قسمتی که آجری هست بالای سرتون، حالا پشت سرتون هم میتونید مشاهده بکنید، اون قسمت آجری اونجا افتاد بیرون مجموعه. یک هم میشه گفت وسط خیابان بود، نمیشد اونجا کار کنی و کار رو در واقع شروع کنی چون باعث خیابان رو ما میبستیم. ما چیکار کردیم؟ از پیاده رو یک فضایی رو باز کردیم و ورود کردیم به داخل مجموعه و استارت کار رو زدیم. همین بعد به ورود ما یک اتاق شناسایی کردیم، اتاقی که این سمت چپ من مشاهده میکنید. اولین فضا از مجموعه است که رسما کاوش‌های ما از این فضا شروع شد و شواهد نشون میده که ظاهرا اولین فضایی که مورد استفاده هم قرار گرفته همین فضا بوده. این فضا ما ازش 13 تدفین شناسایی کردیم و 13 فقر اسکلت ما توی همین فضا داشتیم که حالا شما اگر تشریف بیارید میتونید قسمتی رو هم ببینید که به صورت راه پله‌ای ایجاد شده. این راه پله ادامه داره اما چون زیر ملک شخصی هستیم امکان بازگشایش رو فعلا نداریم. ما الان دقیقاً زیر ملک شخصی هستیم. حالا این قسمت رو دیگه نتونستیم باز کنیم فعلا ولی امکان باز شدنش رو هست، یعنی میدونیم ادامه بدیم. ولی خب این دیگه بسته به این هست که ما بتونیم این رضایت رو بگیریم یا بخریم که بتونیم مسیرها رو ادامه بدیم. اما راه پله با همین شیوه معماری و ساخت بوده از ابتدا برای ورود و خروج ازش استفاده می‌کردن. توی همین فضا که عرض کردم خدمتتون با 13 تدفینی که داشتیم و سکه‌های مسی و نقره‌ای که با نقوش شیر و خورشید و شیر و گراز توی این فضا پیدا کردیم، ما تاس مسی هم داریم از دوره ایلخانیان. این تاس
که ارتفاعش 10 و قطرش 20. خیلی زیبا دور دهانه این تاس به صورت کمربندی 4 مصرع شعر با خط نسق حکاکی و قلم زنی شده بود. یک مصرعش پاک شده بود، از بین رفته بود به خاطر زنگار، اما مضمون شعر به این صورت هست: یک جرعه اگر ز تاس ما نوش کنی، غمهای نهان جمله فراموش کنی. مصرع بعد پاک شده بود: عشاق جهان به غمزه مدهوش کنی. شعر شبیه شعرهای ابن یمین و مختاری غزنوی است، شاعرای قرن 6 و 7 و خب به دوره ایلخانیان برمیگرده. اگر دوستان عزیز بتونن شعر رو کامل کنن و نام شاعر رو هم برای ما بگن، هدیه نفیسی از طرف مجموعه تقدیمشون خواهد شد. یک شیء با ارزش دیگه که ما توی این فضا داشتیم یک مهر عقیق بود. این مهر که ابعاد 1.8 داره، خیلی زیبا نقش یک خانوم با لباس پارتا که چوب دستی روی شونشه و سبری از چوب دستی آویزانه و حیوان خانگی که ظاهرا سگ هست اون رو مشایعت میکنه روی این مهر حکاکی شده و خودنمایی میکنه که با توجه به تطابق‌هایی که داده شده برمیگرده به دوره اشکانیان و یکی از یافته‌های با ارزش و در واقع گرانبهای مجموعه ما به حساب میاد. کجا هستن الان اینها موزه ملی همدان نگهداری میشن تا زمانی که شرایط مجموعه از لحاظ فیزیکی و امنیتی اوکی باشه و ما بتونیم همینجا اونها رو به صورت سایت موزه داشته باشیم. اومدن این فضا رو ایجاد کردن، حالت میانبر داره برای رسیدن به اتاقی که الان شما هستید. نمیدونیم فلسفهش واقعا چی بوده که این فضا رو هم اومدن ایجاد کردن، چون از این فضا هم میشه وارد در واقع فضا که الان شما هستید شد. اما این دو اتاق کاوشش انجام شد، یه قسمت‌های تخریب داشتیم مرمت کردیم. من اینجا رو به شما نشون دادم که برسیم به این راهرویی که مشاهده میکنید. این راهرو که قسمتش برخکشیش انجام شده و خب بقیه فضا نور نداره و برخکشیش انجام نشده، راهروی طولانی و صعب العبوری هست که دستکند اون رو این فاز رو وصل میکنه به فاز دوم مجموعه. میتونید تا قسمتی که براتون اوکی هست رو برید ببینید. میرسیم به قسمتی که حالت چاله مانند داره، میافتیم اونجا، مسیر رو ادامه میدیم، مسیر سختی باید بکشیم بالا و یه قسمتی رو به صورت سینه خیز برید که برسیم به فاز دوم مجموعه. اما این یکی از راههای ارتباطی هست که ما رو میرسونه به فاز دوم، ولی مسیرشون خیلی اوکی نیست، خیلی مسیر در واقع حالا برای بازدوم نمیشه ازش استفاده کرد. فعلا این به صورت رسمی بازدید نداره، ولی کسایی که علاقه‌مند باشن میتونن برن مسیر رو هم ببینن. مسیر میگم بسیار سختی هست. توی این فضا هم خب قسمت‌هایی رو مشاهده می‌کنین که با ساختار اصلی خود مجموعه کمی متفاوت هست. اینا کارهای مرمتی و تعمیری بوده. سطحی از رسوبات رو اینجا مشاهده می‌کنید که عرض کردم خدمتون زمانی که ما به مجموعه رسیدیم خالی نبوده، پر از رسوب و خاک بوده که تخلیه همین رسوب و خاک‌ها خیلی زمان برد از ما و خیلی طول کشید تا تونستیم تخلیه بکنیم که برسیم به ساختار اصلی مجموعه. این نکته رو هم بگم تا یادم نرفته، مجموعه دستکند ما که فعلا 150 تا 200 مترش برای مقابله بازدیده، طبقه دوم 100% و طبقه سوم احتمالی هم داره. حالا 300-400 متر فاز بعدی ما، فاز دوممون پشت مجموعه قرار داره. پشت مجموعه اون هست که اونجا طی کاوش ها متوجه شدیم که مجموعه اون 2 طبقه میشه و فعلا کاری روش صورت نگرفته. در همین حد که ما متوجه شدیم طبقه منهای 2 دیگری هم داریم که حالا کاوش‌هاش فعلا انجام نشده، ولی در مورد طبقه سوم احتمال میدیم وجود داشته باشه. این قسمتی که میرسیم یه حالت هشتی مانندی هست یا پاگرد که حالا میدونم آشنایی دارید بهش. پاگردی که حالا به واسطه این پله ها به بیرون ورود و خروج میکردن ازش، یعنی مسیری که الان هستیم مسیری بوده که وجود داشته از قبل این مسیر و خب قسمتیش رو ما مرمت کردیم چون احتیاج داشته مرمت کنیم. این سنگ‌ها هم که می‌بینید مرمت شده است، اما این راه پله‌ای بوده که افرادی که اون زمان بودن ازش استفاده می‌کردن برای ورود و خروج. به این هشتی و پاگرد میرسیم که به 3 اتاق در واقع منتهی میشه و من ترجیح اینه که اینجا رو بریم اتاق پیش رومون. این اتاق رو اول ببینیم، بعد ببینیم توضیحات 2 تا اتاق رو هم بشنویم چون اتاق واقعا یکی از زیباترین اتاق‌های مجموعه است. توی این فضا که تصویرش بالا هم بود،
ما 11 تدفین رو شناسایی کردیم، 11 فقره اسکلت. 7 موردشون از بین اسکلت هایی بود که انتهای فضا روی هم تلمبار شده بود. 4 مورد هم تدفینایی بود که پراکنده کف فضا بود و خب قابل شناسایی به راحتی. این فضا خیلی معماری زیبایی داره. اگر دقت کنید 3 ورودی خروجی برای این اتاق تعبیه شده که تو در تو به اتاقهای دیگه وصله. این معماری منحصر به فرده و شما در هیچ دستگاه دیگه در کشورمون رو نمیتونید ببینید. ما سکویی رو اینجا مشاهده میکنیم که این سکو از همون دوران برای ما مونده و خب ما اینجا پای آتشی هم پیدا کردیم. پای آتشتان که بحث آیینی بودن این فضا رو یکم تشدید میکنه، اما باز هم یه سند و مدرک قوی تر ما نیاز داریم برای گفتن این صحبت ها. اتاق بعدی ما یک اتاقی هست با یک سکوی عریض و پهن سنگی. یه سکوی عریض که حالا بریم داخلش رو هم ببینیم. سکوها رو ببینید، سکوها رو تو همه اتاق‌ها رو داشتیم. این رو دیدیم دیگه، توی همه فضاها ما داشتیم، ولی یکم مرتب‌تر و منظم‌تر اینجا این سکو ایجاد شده و باز همون حفره‌ها رو بالای سکوها میتونید مشاهده بکنید. اینکه چه استفاده باز از این سکوها میشده برای ما هنوز در حال از ابهام قرار داره. خیلی از دوستان میگن احتمالاً استراحت میکردن اینجا، میخوابیدن. اینها همه در حد حدس و فرضیه است، ولی خب اون چیزی که میتونه به واقعیت نزدیکتر باشه این هست که احتمالاً همون هدایا و ظرف و ظروفشون رو اینها در واقع این فضا قرار میدارن، یعنی که برای استراحت موقتیشون از این سکوها استفاده میکردن. توی این فضا هم ما باز تدفین داشتیم، درب داشتن ورودی خروجی و یک دریچه‌ای که حالت پنجره مانند داره و میشه ازش در واقع به فضای بعدی ورود کرد. اتاقی که حالا ازش ما عبور نکردیم و رفتیم اتاقای بعدی رو دیدیم، بازم تو فضا ما اسکلت هایی بودن که شناسایی کردیم. فضایی که به این اتاق راه داره با 2 ورودی خروجی تعبیه شده و ما رو هدایت میکنه به فضاهای انتهایی قابل بازدید. ما اینها فقط یعنی تنها رو ورودی خروجی ها فقط اینها نیستن، یه سری ورودی خروجی ها داریم که توی دوره‌های بعد بسته شدن. ببینید با توجه به شرایطی که حاکم بوده و اون استفاده‌ای که ازش میکردن، به هر حال یه سری تغییرات جزئی داده شده، اما بیس کار همینه، اصل کار همینه، ولی مثلا یه سری دریچه ها رو اومدن بستن، حالا تو به خصوص در دوره اسلامی که شرایط ایجاب میکرده. فضایی که توش هستیم باز هم تدفین داشتیم. تنها فضای بدون تدفین مجموعمون این فضاست که اگر وارد بشین شما میبینید که قسمتی بستر مجموع سنگش متفاوت هست و خیلی محکم‌تر، به خاطر احتمالاً سنگیه، در واقع سختی اون سنگ بستر دیگه کار رو ادامه ندادم و تا همینجا در واقع کار رو نیمه کار دیگه رها کردن. مثلا ساسانیان ما اینجا یه گپ داریم، یه گپی که اینجا استفاده نشده. نه، تو دوره ساسانی اینجا بلا استفاده بوده. اگر استفاده میشد مسلماً تخریب خیلی بود و خب اثر دیگه از این آثار و اشیایی که اشاره کردم نمیموند. واقعا این دوره رو ما استفاده نداشتیم از مجموعه. استفاده پناهگاهش از دوره اسلامی شکل میگیره، یعنی دوره ساسانیان از مجموعه استفاده نمی شده. اتاق بعدی ما یک اتاقی هست با یک ورودی نیم صلیب خیلی زیبا که میتونید این رو به وضوح ببینید، مشاهده کنید که با هم بریم وارد فضا بشیم. وقتی که وارد اتاق میشید شما عمق فضا رو هم حس کنید که نسبت به بقیه فضاها بیشتره. با اطمینان خاطر میتونید بایستید تمام قد، شما نه البته، مشاهده بلنده، ولی ما میتونید تمام قد بایستید قسمت رو شما نه علی جون و ببینید برخلاف بقیه قسمت اتاقامون که سکو داشتن، این اتاق هیچ سکویی نداره. حالا چرا نمیدونیم، احتمالاً یه کاربری دیگه‌ای داشته که هنوز برای ما مشخص نیست. ما اینجا کنار تدفین هایی که بود اسکلت 2 رو داشتیم که روبروی هم بودن، یعنی 2 اسکلت داشتیم که جمجمه هاشون روبروی هم دیگه بود
و خب به این تدفین میگن تدفین عاشقانه، اما بین اینها که مشابهش تو موزه حکمتانه و خیلی از موزه‌های کشورمون هست، اما بین اینها هم یک تدفین دیگه قرار داشت که تقریبا این رو از اون حالت در میاره. ولی این داشتیم همچین چیزی توی همین فضامون، فضایی که بدون سکو هست و اگر به ساختار سنگی هم دقت بکنید شما توی خیلی از فضاها بتونید این رگه‌های کوارتز رو مشاهده بکنید که در ساختار سنگی استفاده شده و به کار گرفتن. از همین فضا وارد فضای انتهایی میشیم که ما علاوه بر یافته‌های انسانی توی این فضا یک سری اسکلت‌هایی از پرندگان و حیوانات حلال‌گوش هم داشتیم که طبق شواهد و حالا مستنداتی که هست ظاهراً برای نذر و نیاز و قربانی می آوردن اینجا، آثار و بقایاشون هست، اما مطالعات دقیق ترش موکول شده به فصول آینده کاوش هامون. فعلا حالا در مورد اونها زیاد صحبت نمی کنیم. باز هم وجود سکوها رو بتونید ببینید و ما دیگه تقریبا بازدیدمون تا همینجاست و از پله ها مسیر رو میریم به بیرون از مجموعه. اما چند تا نکته من به عنوان نکات پایانی بگم خدمتتون. مجموعه دستکند سامن از لحاظ بستر سنگی که بارها اشاره کردم بهش، از لحاظ یافته‌های انسانی، از لحاظ یافته‌های فرهنگی، از لحاظ در واقع وسعتش که میشه گفت تقریباً که ابرشهر زیرزمینی هست و از لحاظ اینکه کاربری‌های متفاوتی داشته، توی 3 دوره مختلف تاریخی 3 استفاده کاملا متفاوت داشته، در ایران خودمون بی‌نظیر هست و یک سایت زیرزمینی منحصر به فرد به حساب میاد. بریم و ادامه مسیر و انتها رو با هم داشته باشیم. زمانی از همین پله ها برای رفت و آمدشون به بیرون استفاده میکردن و قدم زدن روی همین پله ها همون حس رو به آدم منتقل میکنه که یک زمانی اجداد ما و نیاکان ما همین مسیر رو طی میکردن که برسن به فضای بیرونی. پله ها رو بیاین، این قسمت ها رو خودمون ایجاد کردیم. این پله ها رو ببینید، ما یک راهروی رفتیم که گفتم مجموعه ازش به صورت رسمی کشف شده، همین ما رو میرسونه به جلوی اون مغازه که مرغ فروشی هست، یعنی اون دریچه که اونجا وجود داره دقیقاً نرده و فلزی همونجا قرار داشت. ما تا اونجا رفتیم. مسیری رو که شما رفتید و حالا خودتون 2 طرف ادامه دادید به این سمت ادامه داره و به سمت بالا درب چوبی کوچیکی هست اونجا. اگر زوم بشید روش رو مشاهده میکنید، اون درب کوچیک چوبیه اونجا یکی از ورودی خروجی های ما هست. بازم که اگر فاز دوم افتتاح بشه بازدیدش، از همونجا ما مسیر رو خواهیم داشت برای بازدید کننده های عزیزمون. مسیر از اینجا در واقع شروع شد زیر ساختمان مخابرات و ادامه دادیم کار رو به این سمت و فضایی که الان دیدین صرفا زیر همین ساختمان بود. هیچ خیلی نرفتیم جای دوری. اما این نکته رو بگم که یه مجموعه 5 هکتاری ما داریم که میشه گفت کل سامن رو کاور میکنه و حتی ممکنه به بیرون از سامن هم مسیرهایی رو داشته باشه. اما فعلا مسیر قابل بازدیدمون همین قسمتی بود که با هم دیگه رفتیم و مشاهده کردید. عجب جایی بود واقعا. خانم موسوی هم توضیحات رو چقدر زیبا دادن بهمون و یه جای بی‌نظیر بهتون پیشنهاد میکنم حتما اگر سمت همدان اومدید. دیگه همدان پایتخت هخامنشیان، پایتخت ماد، تقریبا 1 ساعتی تا اینجا راه. حتما سامن هم بیاید و سر بزنید از این شهر زیرزمینی و معبد و گوردخمه اشکانی هم دیدن میکنید. داریم از شهر سامن میریم تپه نوشیجان. این ویدیو رو من همینجا تمومش میکنم چون توضیحات خانم موسوی یه مقدار طولانی هم شد. نمیخوام ویدیو حوصله سربر بشه و مدت زمان زیادی بشه. امیدوارم که لذت برده باشید. منتظر ویدیو بعدی باشید از نوشیجان تپه. ویدیو قبلی هم میذارم بالای صفحه از برداشت انگور از دره جوزان و دولاب کردستان، مانیزان، توسک و همین دیگه. دم همگیتون گرم. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. منتظر ویدیو بعدی باشید. بدرود.